سلام علیکم، وقت همگی بخیر. کویز شماره 3 که تو اینستاگرام گرفتم. چی پرسیدم؟ هنگام فیلمبرداری با حالت لاگ کدوم مورد در مورد تنظیم اکسپوژر تصویر توصیه شده؟ سه تا از گزینه‌ها، یعنی 1 2 و 3، خب گزینه‌هایی که از نظر علمی باید روش فکر بکنیم. خیلی پرت و پلا به نظر نمیرسه. اما گزینه چهارم خیلی پرت و پلاست. استفاده از نوردهی خودکار. خب همه میدونیم دیگه، موقع فیلمبرداری حرفه‌ای برای کارهای حرفه‌ای مثل تیزر، مثل فیلم، مثل سریال، نباید از اکسپوژر خودکار استفاده بکنیم، به این جهت که خب اولا اکسپوژر رو بالا پایین میکنه، تکلیفمون مشخص نیست، نمیتونیم دقیقاً تصمیم بگیریم که میخوایم چیکار کنیم. و دوم، بالا پایین کردن اکسپوژر چجوری اتفاق میفته؟ یا دیافراگم رو دوربین اتوماتیک باز و بسته میکنه که عملاً توی عمق میدان ما افزایش و کاهش خواهیم داشت، یا اینکه آیزو رو کم و زیاد میکنه که خب توی سطح نویز تصویرمون تغییر ایجاد میشه. عملا دیگه تکلیفمون با دینویز کردن تصویر مشخص نیست. و اما گزینه‌های دیگه روشن‌تر از حد، تاریک‌تر از حد استاندارد و دقیقاً استاندارد. خب دقیقاً نباید استاندارد باشه و ما یک مقداری وقتی که با حالت لاگ فیلمبرداری میکنیم باید روشن‌تر بگیریم از چیزی که واقعا باید بگیریم. چرا این اتفاق میفته؟ یه دلیل علمی داره، توضیح میدم، خیلی ساده هم توضیح میدم، وارد داستانای علمیش نمیشم خیلی. ما دو مدل فیلمبرداری داریم: فیلمبرداری با گامای استاندارد و فیلمبرداری با گامای لاگ. فرق اینا با هم چیه؟ وقتی که ما با گامای استاندارد فیلمبرداری میکنیم، مثلا با گوشیتون وقتی که باهاش فیلم برداری میکنید، این با گامای استاندارد، اتفاقی که میفته فوتجی که از دوربین خارج میشه آماده است برای دلیور کردن. یعنی شما عیناً اون چیزی که از دوربین در میاد رو میتونی تماشا بکنی بدون هیچ مشکلی، قابل پخشه. این گامای استاندارد. در مقابل اون ما گامای لاگ رو داریم که نیاز به پردازش و پست پروسسینگ داره و همینجوری قابل دلیور کردن نیست. و اما فرق این دوتا با همدیگه چیه؟ وقتی که ما با گامای استاندارد داریم کار میکنیم، خب مثلا فضای رک 709 ما عملا محدود هستیم به حدود 6 استاپ داینامیک رنج که عدد واقعا کمیه. 6 استاپ با چشم انسان که گفته میشه حدود 20 استاپ داینامیک رنج داره مقایسه بکنید، عملا هیچی نیست. و این 6 استاپ حدودا 6 استاپ 5.8 هم فکر میکنم دقیقش باشه، یه بار داشتم مطالعه میکردم. و شما وقتی بخواید اون همه دیتایی که توی محیط از نظر داینامیک رنج وجود داره رو توی 6 استاپ خلاصه بکنی، اتفاقی که میفته این هست که دوربین شما مجبوره که یک رولافی انجام بده روی قسمت‌های هایلایت. یعنی اگر هایلایت شما از یه حدی بالاتر بره، اکسپوژر تصویر، روشنایی محیط از یک حدی بالاتر بره، دوربین دیگه جزئیاتش رو ضبط نمیکنه، بلکه اون قسمت هایلایت رو فشرده میکنه و عملا شما از یه جای تصویرتون به بعد رو کاملا سفید میبینی. این اتفاقیه که وقتی ما با فضای رک 709 یا هر حالت گامای استاندارد دیگه فیلمبرداری میکنیم رخ میده. خب اگرم دقت بکنیم، فیلمبردارهایی که خیلی حرفه‌ای هستن توی این ماجراها، یعنی مثلا طرف 10 سال فیلمبرداره، 15 سال فیلمبرداره و همیشه روی گامای استاندارد فیلمبرداری میکنه، خیلی این تایپ فیلمبردارا حواسشون هست که هایلایت های تصویرشون رو پروتکت کنن، محافظت کنن از هایلایت ها، چون که اوور اکسپوز نشه، چون میدونن که قابل بازیابی نیست. در مقابل ما فیلمبرداری با گامای لاگ رو داریم. توی فیلمبرداری با گامای لاگ اون فشرده سازی، اون کمپرشنی که گفتم انجام نمیشه و ما عملاً و رسماً تمام دیتای مربوط به نواحی هایلایت تصویرمون رو ذخیره میکنیم و رکورد میکنیم توی فایل. و اینطوری در نهایت خواهد شد که فایل لاگ این توانایی رو داره که حدود 16 استاپ داینامیک رنج رو توی خودش ذخیره بکنه که عملاً از داینامیک رنج سنسور خیلی از دوربین ها عدد بیشتری هست. تک و توک دوربین های وجود دارن که از 16 استاپ بتونن بیشتر بگیرن که اونا با فرمت را دیگه فیلم برداری میکنن، روی لاگ بسنده نمیکنن. پس اون فشرده سازی که توی گامای استاندارد میشه توی نواحی هایلایت، توی گامای لاگ اتفاق نمیفته. بنابراین ما نیاز نیست نگران باشیم
که وای هایلایت های تصویرم از بین رفت. نه، هایلایت ها همه چیز رکورد میشه مگر جاهایی که واقعا دیگه روشن هست و شما تحت هیچ شرایطی نتونی دیتیلش رو ریکاوری بکنی. مثلا داری از سطح خورشید فیلم برداری میکنی، دوربین تو بگیر سمت خورشید، بهترین دوربین رو هم داشته باشی، دیتیل رو نمیتونی برگردونی چون اصلا امکان نداره که اون سنسور بتونه سرفیس و سطح خورشید رو بگیره. در مورد کارهای خیلی اگزاجره صحبت نمیکنیم. پس ما هایلایت ها رو خواهیم داشت توی فایل لاگ. اما در مورد شادوها چی؟ فیلمبرداری به حالت لاگ کلن تایپ فیلمبرداری هست که اکسپوژر تصویر رو کم رکورد میکنه. یعنی شما یک فوتیج لاگ رو نگاه بکنید میبینید که چقدر تاریکه نسبت به حالت عادی. پس ما باید حواسمون به قسمت‌های تاریک تصویر باشه. در مورد هایلایت ها نگرانی نداریم به خاطر نوع فیلمبرداری، اما در مورد شادوها چرا نگران هستیم؟ اگر ما جوری فیلمبرداری بکنیم، اگر اکسپوژر و تنظیمات مثلث نوردهی دوربینمون جوری باشه که دیتیل و جزئیات و دیتای کافی نداشته باشیم توی قسمت‌های تاریک تصویرمون، عملا نمیتونیم اونا رو ریکاوری بکنیم چون دیتایی وجود نداره. بنابراین توصیه شده وقتی که شما دارید با حالت لاگ فیلم برداری میکنید، دقیق‌تر بگم با گامای لاگ دارید فیلم برداری میکنید، حواستون بیشتر به شادوها باشه. اجازه ندید اون مثلث نوردهی دوربینتون، اون تنظیمات اکسپوژر دوربینتون جوری باشه که قسمت‌های کاملا تاریکی رو یا قسمت‌های ریسکی رو ما توی تصویرمون داشته باشیم که بعدا نتونیم دیتیلش رو ریکاوری بکنیم. بازم تاکید میکنم از هایلایت ما نگرانی نداریم. نگرانی ما توی فیلمبرداری لاگ شادوها هستن. بنابراین وقتی که دارید لاگ فیلمبرداری میکنید توصیه شده که تصویر رو روشن‌تر از اون چیزی که باید ضبط بکنید و این دقیقاً داستانی هست که فیلمبردارهای قدیمی خیلی مشکل دارن با حالت لاگ. چرا؟ چون یک عمر طرف عادت کرده روی گامای استاندارد فیلمبرداری بکنه. توی گامای استاندارد باید مراقب هایلایت ها باشه که کلیپ نشه، توی گامای لاگ باید مراقب شادوها باشه که از این طرف کلیپ نشه. بنابراین این جواب این کویز بود و گزینه 1 درست هست، روشن‌تر از حد استاندارد. امیدوارم که موفق باشید و اگه دوست دارید توی کویزهای بعدی من شرکت کنید، من لینک پیج اینستاگرامم رو توی دیسکریپشن براتون میذارم.